سلام، من رسا.وasighh از چنل رساندرو هستم. تو هر قسمت از ویدیوها من سفری دارم به یک کشور جدید. مهم نیست آسیا باشه، اروپا یا هر قاره دیگه. مهم نیست تابستون باشه و زمستون یا هر فصل دیگه. مهم نیست طبیعت باشه و شهر یا هر جای دیگه. هدفم اینه فقط سفر کنم. با پیاده، با ماشین، با هواپیما، حتی با قطار دوچرخه. مهم نیست کجا میخوابم، تو چادر یا هتل و حتی اتاق با چند نفر غریبه. سفر به من انگیزه میده. آدمای جدید میبینم و فرهنگ جدید میشناسم و غذای محلی اونجا رو تست میکنم. تو دنیا 195 کشور داریم با 6500 زبان مختلف و من هنوز راه زیادی دارم. لطفاً برای حمایت چنل من سابسکرایب و لایک کنید. آماده اید؟ پس برید. اینجا جایی نیست جز لیسبون. لیسبون بزرگترین و پایتخت کشور پرتغاله. لیسبون حدوداً 3 میلیون جمعیت داره و یه دونه از ارکانهای اصلی اقتصادی و تجاری پرتغال هم به حساب میادش. بافت شهری تو لیسبون جوریه که هم میتونی سنتی رو ببینید، که البته بایستان همش داری سنتی میبینید بیشتر، ولی هم میتونی به صورت مدرن رو ببینید. یعنی دو تا بافت تو شهر خودش جا داده، حالا منطقه به منطقه عوض میشه. لیسبون طی جنگ جهانی دوم دروازه بی‌طرف بوده. یعنی وقتی که جنگ می‌شده اینا هیچ کاری نداشتن، فقط می‌ذاشتن از دروازه ها رد بشن و با هم دیگه جنگ کنن. شاید باوری سخت باشه، ولی لیسبون حتی از روم هم قدیمیتره. در حدود 4 قرن زودتر از روم لیسبون ساخته شده. این بنایی که پشت سر من می‌بینید فکر کنم مربوط به قرن 19 یا 18 میلادی میباشه. لیسبون تاریخی ترین شهر اروپا که نه، ولی دومین از تاریخی ترین شهر اروپا میشه حساب کرد بعد از آتن. و یه چیز دیگه، من وقتی که اومدم خواستم بیام پرتغال، یعنی همه جا گفتن ساعت 1 لوکداون، همه جا میبندن، ولی من اومدم اصلا نه کسی ماسکی میزنه، اصلا بازن، نمیدونم اینو فرق میکنن کلا. نمیدونم جل زده بودن چه تا حالت طبیعی نبودن، جل زده بودن هشیش بنگ.
راستش لیسبون تو شب معجزه کرد، اصلا تمام نظرات من راجع به پرتغال به کلی تغییر دادش. و بذار این برم برگردم، این هم حالا یه جای دیگه پشتمه، خیلی خوشگله، خیلی خیلی قشنگه، هنوز خیلی جا هست که من نرفتم. یه چیزی راجع به مردم پرتغال. مردم پرتغال زمانه قدیم بهشون آلفا سین هاست یا آلفا کین هاست، واژه بدی داشت میشه، اونم بهشون میگفتن. اینم به خاطر این بودش که آلفا کین هاست کوتاهش میشه به معنای کاهو زبان فارسیمون، آلفا آلفسا یه چیزایی تو مایه ها. خب مردم پرتغال زمانه قدیم چیزی به جز کاهو نداشتن بخورن، خب خیلی تو فقر شدید بودن، به خاطر همین از این رو همدیگه رو به این اسم هم صدا میکردن. این که چقدر این حقیقت داره من فقط تو اینترنت خوندم، ازشون نپرسیدم. حالا شاید الان ازشون بهش برجم به یه دونشون بگم آلفا سین هاست، ببینم برمیگرده یا نه. اینم یو خب اگه دارید این مجسمه رو بالا سر من میبینید باید بدونید که من ریو د ژانیرو تو برزیل نیستم. سال 1934 یه شخصی اومدش، یه شخص پرتغالی اومدش این مجسمه رو از رو بنای اصلی کپی کردش و از سال 1934 اینجا نصب کرده که البته الان نمیتونم برم عقب‌تر به خاطر اینکه آفتابه، نمیدونم حالا بتونید ببینید یا نه. حالا الان میریم باز بالاش هم یه دور میزنیم. شاید ما هممون کلاغ رو یه دونه موجود یا یه پرنده خیلی زیاد جالب نمیدونیم، ولی باید بدونید که اگه کلاغ تو لیسبون دیدید باید بهش احترام بذارید. از سال 1173 وقتی که پیکر سنت ویلسون رو اگه اسمش درست گفته باشم وقتی که می آوردن هزاران کلاغ اون رو همراهی میکردن. البته الان بخواد منطقش کنی به خاطر این بود که گوش نشون بود، حالا هزاران کلاغ اون رو همراهی میکردن. به خاطر همین کلاغ به یه سمبل شهر لیسبون تبدیل شد و تو زمانهای قدیم حتی بازرگانا برای اینکه مثلا نشون بدن خیلی آدمای شیک و با کلاسیان، کلاغ رو به عنوان پرنده خونگیشون یعنی انتخاب میکردن.
خب این برجی که پشت سر من تماشا میکنید اسمش هستش برج بلم یا بلم، یعنی برای که تو آفتابم نیفته. این برج توی قرن 19 زندانی سیاسی بودش. چه میگن زندانی؟ زندان سیاسی بودش برای زندانیای سیاسی و یه دونه از جذابیت‌های اصلی خود لیسبون هم به حساب میادش. من جایی نیستم جز لیسبون. لیسبون بزرگترین و پایتخت شهر پرتغال. اینجا لیسبونه، یعنی بزرگترین و پایتخت شهر پرتغال. چیزی که گفتم لیسبون با اینکه قدمت خیلی زیادی داره ولی از آتن یه ذره کم قدمت داره. چی گفتم؟ برج بلم یا بلمه که طی قرن 19 زندانی سیاسی بوده، زندان سیاسی. سلام، من جایی نیستم جز لیسبون، پایتخت و بزرگترین شهر پرتغال. پرتغال